Bonjour à tous, comment ça va? J'espère que vous allez bien et bienvenue sur une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va apprendre les pronoms relatifs que et qui. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه از زبان فرانسه از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. در درس امروز می‌خوایم به مبحث مهم پرونوم relatif یا ضمایر موصولی بپردازیم و می‌خوایم دو ضمیر موصولی بسیار مهم و پرکاربرد که و کی رو در این درس یاد بگیریم. Mais d'abord, abonnez-vous vite ici et cliquez sur l'icône clochette pour nos dernières vidéos. On y va! Les pronoms relatifs qui et que. ما یک سری ضمایر داریم در زبان فرانسه که بهشون میگیم پرونوم relatif، یعنی ضمایر موصولی. در زبان فارسی هم ما این ضمایر رو در واقع ضمیر موصولی در زبان فارسی داریم که حرف که هست. مثلا میگم من مردی را دیدم که کت شلوار توسی به تن داشت. آقایی رو دیدم که کت شلوار توسی به تن داشت. یا کتابی رو خریدم که خیلی وقت بود دلم میخواست بخرم. یا لباسی رو که مادرم به من قول داده بود برام خرید. خب میبینید در همه جا ما به شکل که اینو استفاده میکنیم. اما در فرانسه ما پرونوم relatif های مختلف داریم. دو تا از پرکاربردترین هاشون رو در اینجا براتون فعلا میگم که کی و که هستند. خب حالا ببینیم کاربرد کی به چه صورت هست، کجا استفاده میشه و چطور. Qui remplace le sujet de la phrase, qu'il s'agisse d'une personne ou d'un objet. Le pronom relatif qui est presque toujours suivi d'un verbe car il en est le sujet. خب پرونوم relatif کی در فارسی اگر بخواید جمله ها رو ترجمه کنیم همون که ترجمه میکنیم. اما یادتون باشه که این کی جایگزین فاعل جمله میشه. وقتی ما دو تا جمله داریم که فاعل های این دو تا جمله یکی هستند، برای اینکه تو جمله دوم فاعل رو تکرار نکنیم و دو تا جمله رو میتونیم بچسبونیم به هم، از کی استفاده میکنیم. این کی اینجا معنی چه کسی نمیده. گفتم در فارسی ما که معنیش میکنیم رابطه بین دو جمله هست و میتونه هم جایگزین یک پرسون، هم جایگزین شخص بشه، هم جایگزین شیء بشه. پس لزوما شخص نیست، میتونه برای غیر شخص، حالا شیء هم ممکنه نباشه، جایگزین شخص یا غیر انسان یا غیر انسان میشه. Le pronom relatif qui est presque toujours suivi d'un verbe car il en est le sujet. خب وقتی پرونوم relatif داره جایگزین سوژه، جایگزین فاعل میشه، بعد از فاعل ما همیشه چی داریم تو جمله؟ همیشه فعل داریم. پس تقریبا، حالا ما چون فرانسه زبان استثناست همیشه 100% نمیتونیم بگیم، میگیم تقریبا همیشه. حالا شاید یه وقتی هم ندیدید نگید اینو گفتی اشتباه بود. تقریبا همیشه بعد از پرونوم relatif کی ما یک فعل داریم، چون کی جایگزین فاعل اون فعل شده. حالا این مثال ها رو ببینید، فکر میکنم کامل براتون جا بیفته و ملموس بشه. Je bois un thé. من یه چای نوشیدم. من یه چای می نوشم. Il est tiède. خب il est tiède. tiède یعنی گرمه. داغ نه، شو نیست، گرمه. ولرمه. اون ولرمه. اون چای ولرمه. خب اینجا un thé. Je bois un thé. حالا میگیم il est tiède. این il به چی برمیگرده؟ il به این ته برمیگرده. این چای گرمه دیگه. خب به جایی که بگم من یک چای می نوشم، آن چای گرم است، دوباره این چای رو کنار هم تکرار کنم، میتونم بردارم این ایل جمله دوم رو، چون فاعل هست، به جاش پرونوم relatif کی بذارم و اینطور بگم Je bois un thé qui est tiède. من یک چای می نوشم که ولرمه. من چایی رو می نوشم که ولرم هست. ببینید تبدیل به یک جمله شد، خیلی هم شیک و قشنگ. جمله بعدی رو ببینید. Je regarde un film, il est ennuyeux. Je regarde un film. خب من یه فیلم میبینم یا یه فیلم دیدم. Il est ennuyeux. فیلم
خسته کننده بود، حوصله سربر بود. خب این ایل به فیلم برمیگرده دیگه. در واقع میگیم جو regarde un film le film est ennuyeux. خب برای اینکه فیلم رو دوبار تکرار نکنیم و میبینید اینجا در جمله اول انت ابژه است، یه جورایی میتونیم ابژه حسابش کنیم دیگه، غیر پرسونه. و ان فیلم هم بازم میتونیم غیر پرسون، غیر شخص وقتی میگیم میتونیم ابژه براش در نظر بگیریم. خب میگیم جو regarde un film، ایل رو حذف میکنیم، به جاش کی میذاریم چون فاعله. کیه ennuyeux، من فیلمی رو دیدم یا فیلمی رو میبینم که خسته کننده است، حوصله سربره. مثال بعد، حالا مثال بعدمون پرسون هست. j'écoute un pianiste، من به یه پیانیست گوش میکنم. کیه اون پرسون؟ il joue، حالا شاید هم j'écoute une pianiste باشه، فمینن باشه. il joue یا elle joue merveilleusement. merveilleusement یعنی عالی مینوازه، خیلی زیبا، به زیبایی مینوازد. پس من به یک پیانیست گوش میدم، او زیبا یا عالی مینوازد. خب این ایل به کی برمیگرده؟ به این پیانیست برمیگرده. برای اینکه تکرار نکنیم ایل رو حذف میکنیم، یا اگه ال هم بود ال رو حذف میکردیم، به جاش میگفتیم چی؟ j'écoute un pianiste qui joue merveilleusement، به پیانیستی گوش میدم که به زیبایی مینوازد. دیدین اصلا سخت نبود، کافیه شما تشخیص بدین کدوم کلمه داره تکرار میشه و اینکه همونطور که میبینید در تمام این جمله ها بعد از کی ما چی داریم؟ فعلمون رو داریم. حالا این فعل همیشه فعل اتر نیست، مثلا اینجا فعل ژوئه آوردیم، پس میتونه هر فعلی باشه. پس اگر خواستید بین کی و حالا در قسمت بعد که که میخونیم، که رو میخونیم انتخاب کنید، از همین راه میتونید تشخیص بدید که اگر فعل داشتید بعدش باید پرونوم رلاتیف کی به کار ببرید، اگر فعل نداشتید باید از که استفاده کنیم. و اما بریم ببینیم که پرونوم رلاتیف که چی هست و کجا ازش استفاده میشه. Le pronom relatif que remplace le COD de la phrase, que ce soit un objet ou une personne. Le pronom relatif que est toujours suivi d'un sujet ou d'un pronom personnel. خب ضمیر موصولی که جایگزین چی میشه؟ COD complément d'objet direct، یعنی جایگزین مفعول مستقیم جمله میشه که این مفعول مستقیم میتواند باز یک شیء باشد یا یک شخص باشد. پس چه در مورد کی چه در مورد که هم میتونه شخص، انسان باشه یا غیر شخص باشه، یعنی تو همه حالات به کار میره. مهم اینه که بگیم فاعل هست یا مفعول، یعنی اینو باید تشخیص بدیم. در حالت فاعلی از کی استفاده میکنیم، در حالت مفعولی از که استفاده میکنیم. خب حالا این پرونوم رلاتیف که est toujours suivi d'un sujet، همیشه، اینجا دیگه میگیم همیشه مطمئنیم، همیشه به دنبالش یک سوژه یعنی یک فاعل میاد. این سوژه میتونه اسم شخص، اسم اشخاص یا هر فاعل دیگه ای باشه. او دم پرونوم پرسونل یا یک ضمیر شخصی باشه مثل جو، تو، ایل و ال. مثال ها رو با هم ببینیم. اولین مثالی که براتون زدم مثالی هست که برای پرونوم رلاتیف کی هم زده بودم، اما میخوام ببینید که چجوری این جمله رو ما میتونیم با که این بار بسازیم. جمله‌مون این بود: جو بوان ان ته، من یک چای می نوشم یا یک چای نوشیدم. اینو میتونیم، جمله‌مون حاله ولی میتونیم گذشته هم معنی کنیم. ایل تید، اون ولرم بود یا ولرم هست. یک چای می نوشم که ولرم هست. خب روی تخته قبل در مورد کی گفتیم جو بوان ان ته کیه تید، یعنی اون چایه سرد بود. حالا این بار میتونیم جمله رو به این صورت بگیم، یعنی این انته رو مفعول جمله‌مون هست دیگه. جو بوا کوا COD بود دیگه، من چی نوشیدم، چی می نوشم، انته. خب در این حالت زمانی که میخوایم از پرونوم رلاتیف که استفاده کنیم، این مفعول رو که تکرار شده میاریم اول جمله برای اینکه در شکل دوم حذف بشه و میگیم le thé que je bois، چایی که من نوشیدم. ببینید جو بوا کوا، اینجا le thé رفته اول جمله. le thé que je bois est tiède،
در واقع ما اینجا ایل رو حذف کردیم و این COD رو بردیم اول جمله گذاشتیم، با که به بقیه جمله ربطش دادیم. Le thé que je bois est tiède. چایی که نوشیدم گرم بود، ولرم بود یا ولرم هست. مثال بعدی رو ببینید. Elle achète des cartes postales. Elles sont originales. خب یعنی او، حالا این ال میتونه اینجا کارولین باشه مثلا بذارید من این اسمو کارولین میگم براتون که با یک سوژه که غیر از پرونوم هست هم آشنا بشید. کارولین achète des cartes postales. Elles sont originales. یعنی کارولین کارت پستال هایی خرید، چند تا کارت پستال خرید. اونها، این ال برمیگرده به چی؟ به کارت پستال. اون کارت پستالا اوریژینال بودن، یعنی خاص بودن. اوریژینال منظورم اون اصل نیست، یعنی خاص بودن، یعنی چیز خیلی خاص و حالا تک. چه کار میکنیم؟ این ال که در واقع جایگزین همین کارت پستال تو جمله دوم شده رو میخوایم حذفش کنیم. میگیم elle achète quoi؟ elle achète des cartes postales. پس این کارت پستال میشه چی؟ سوژه، میشه COD ما، کمپلمان دوبژه دیرکت، مفعول مستقیم ما. میبریمش اول جمله. و اینجا یه تفاوتی اتفاق میفته. میگیم elle achète des cartes postales. قبلا گفته بودیم که زمانی که ما فعل‌هایی که پوسسیون رو نشون میدن، مثل فعل اشته یا فعل avoir داریم، از چی استفاده میکنیم؟ از ارتیکل اندفینی استفاده میکنیم. elle achète des cartes postales. اون چند تا کارت پستال خرید. خب ولی حالا وقتی که میخوایم با پرونوم رلاتیو اینو بگیم، دیگه این کارت پستاله برای ما چیز ناشناسی نیست، داریم در موردش توضیح میدیم. پس تو این حالت این د تبدیل میشه به ارتیکل دفینی و میشه ل. این رو دقت کنید، خیلی مهم هست. به جای اینکه بگیم د کارت پستال، چون داریم توضیح میدیم، میخوایم بگیم کارت پستال هایی که او خرید. حالا در ادامه داریم توضیح میدیم، پس یه چیز مشخص میشه دیگه، از ل استفاده میکنیم. میگیم les cartes postales qu'elle achète sont originales. یعنی اینجا تنها کاری که میکنیم، یک کارت پستال میاد اول جمله، ارتیکل اندفینی د به ارتیکل دفینی ل تبدیل میشه، با پرونوم رلاتیو که به بقیه جمله ربطش میدیم و اینجا چون که به ال رسیده با وایل شروع میشه، ما او رو از آخرش برمی‌داریم، اپوستروف میذاریم و میخونیم کل. در مورد ضمیر ایل هم همینطور هست. پس در مورد ال و ایل ما میگیم کیل یا کل، اگر که بعد از که ایل و ال داشته باشیم. les cartes postales qu'elle achète sont originales. کارت پستال هایی که او خرید خاص هستند. مثال بعدی رو ببینیم. Nous attendons une copine. ما منتظر یک دوستمون هستیم، دوستی که خانومه، کپین، une copine. Elle est en retard. Elle est en retard. اون دیر کرده، تأخیر داره. Elle est en retard. خب اینجا une copine و elle، این برمیگشت به این. میگیم nous attendons qui؟ une copine. پس اینجا COD ما هست، این une copine. une copine رو میبریم اول. باز اینجا چون داریم در مورد اون دوسته توضیح میدیم، این که ارتیکل اندفینی هست تبدیل میشه به لا که ارتیکل دفینی هست. میگیم la copine que nous attendons، دوستی که منتظرش هستیم، est en retard، دیر کرده، تأخیر داره. فکر میکنم که مطلب ساده باشه، با یک کمی تمرین و حالا اگر که درس رو یک بار دو بار ببینید براتون کامل جا بیفته. من سعی کردم جمله های ساده رو مثال بزنم. فکر میکنم اگر طبق این قاعده رعایت کنید و همینطور که من گفتم پیش برید، بتونید این جملات رو خیلی راحت درست کنید. برای اینکه درس رو کامل یاد بگیرید، اولا توصیه میکنم چند بار ببینید و دومی که تمرین های پایانی درس رو حتما حل کنید و اگر سوالی هم داشتید میتونید برای من در کامنت ها بگذارید و جملاتی هم خودتون بسازید که توش پرونوم رلاتیو که و کی استفاده شده باشه.
درس امروز هم به پایان رسید. درس زیاد سختی نبود. اگر تمرین کنید، مثال هایی که براتون زدم و خودتون بنویسید و تجزیه و تحلیل کنید، طبق اون مراحلی که گفتم عمل کنید، خیلی راحت میتونید جمله های قشنگی با استفاده از پرونوم ولاتیف بسازید. فراموش نکنید درس رو چندین و چند بار ببینید و تمرین های آخر درس رو هم حل کنید. میتونید پاسخ اونها رو در ابتدای جلسه آینده ببینید. لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.